تو این ویدیو بچه در مورد گانت چارت ها میخوایم صحبت کنیم. یکی از چارت هایی که واسه مدیریت پروژه واقعا گزینه جذابیه و چارت فوق‌العاده چارت فوق‌العاده خوبیه که شما بتونید برای رهگیری فعالیت ها در یک بازه زمانی ازش استفاده بکنید که معمولا مدیریت پروژه از این گانت چارت ها خیلی راحت میتونن استفاده بکنن. حالا نسبت به وظایفی انجام شده، اون تسکایی که هست، تسکا تو مدت زمانهای مختلف بتونه کاملا ببینه. با همدیگه بریم ببینیم چجوری میشه این گانت چارت رو ساخت توی تابلو و از چه فیلد هایی باید توش استفاده بکنیم. خب شومی رو باز میکنیم، موس رو روی گانت نگه میداریم. توی گانت چارت میگه یه دونه حتما باید دیتا داشته باشی، یه دونه میجر داشته باشی و یه دونه هم دایمنشن. میتونی هم میجر نداشته باشی، ولی خب ما این دیت رو بهش بدیم اول به صورت ماهانه، ماه پیوسته، و بیایم یه سیلز رو هم بهش بدیم. هنوز ببینید بسته است. چرا؟ چون ما یه دونه دایمنشن دیگه هم نیاز داریم، مثلا ساب کتگوری رو بهش بدیم. گانتمون باز میشه، میتونی از این گانت چارت استفاده بکنی. حالا نگاه کنید رنگ بندی رو، میزان رنگ بندی. البته چون بچه ها من دیتام دیتایی نیست که، یعنی من دیتای اون پروژه ها رو ندارم. شما میبینید به صورت کلی اینجا میتونید گانتا رو کامل ببینید. چون دیتا رو ندارم، دیتای مدیریت پروژه رو در زمان، نمیتونم اینو بهتون نمایش بدم. خب اگر من بیام اینجا و از اوردر دیت استفاده بکنم، اینو برم توی مثلا روزهای هفته، ویکلی، خب، و بیام میزان فروشامو اینجا روی هر هفته، روزهای هفته ببینم، کاملا مشخصه. یه دونه از همین کپی میگیرم توی رنگ قرار میدم که هر هفته رو داره نمایش میده. اینجا هفته رو ما بیایم بذاریم مثلا روی روزانه، ویک نامبر. میبینید خیلی قشنگ داره توی روزهای هفته اینو برای ما نمایش میده. هفته ها توی سالهای مختلف که اینجا دارید هر کدوم از اینها رو میبینید توی ساندی، ماندی. میگم بچه ها شما اگر ما باید دیتای پروژه ها رو داشته باشیم، وظیفه ها، زمان بندی ها، تاریخ ها رو به صورت کامل داشته باشیم. گانت چارت گزینه خیلی جذابیه که میتونه بهتون توی مبحث مدیریت پروژهتون خیلی بهتون کمک کنه. خب گانتا میتونید شکل و شمایلش رو تغییر بدید هر جوری که نیاز دارید. البته میبینید که پایین داره مانست آف اوردر دیت من رو یه جور خاص دیگه ای نمایش میده. حالا من بیام اینجا مانس هم رو بذارم روی این مانس و شما نگاه کنید که هر کدوم چجوری ماها رو داره اینجا نمایش میده. البته اگرم خواستید بچه ها میتونید اینجا فیلتر رو هم اعمال کنید بر اساس مثلا یک سال خاص، که اون یک سال خاص رو میاد براتون مد نظر قرار میده توی هفته های مختلف. خیلی راحت میتونید این کار رو انجام بدید، فرقی نمیکنه. اگر من بیام همین هفته ها رو بیام بذارم توی مبحث فیلتر، میگه کدوم هفته ویک نامبرش، ما میذاریم مثلا میگیم که توی هفته های 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 اول سال 2024 بیا این گانت چارت ها رو به من
نمایش بده. خب گزینه جذابیه، خیلی میتونید ازش استفاده کنید. میگم من چون دیتای پروژه‌ای ندارم الان، اومدم یه چنین چیزی رو ساختم که امیدوارم تونسته باشم اون موضوع رو براتون باز کرده باشم که گانت چارت‌ها چجوری به درد میخورن برای مبحث پروژه ها. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.